سلام، خوش اومدید به اپیزود دیگه از اسی گیمینگ شو. امیدوارم که همتون سلامت باشید و حال دلتون خوب باشه. اسم من امیرحسین و اینجا اسی گیمینگ شوه. خیلی خوب، نوبتم که باشه نوبت به یه داستان کامل از مجموعه گوستاف سوشیماست. اول میریم سراغ داستان کامل جزیره ایکی. جزیره ایکی اول یه DLC بود برای بازی گوستاف سوشیما که همون موقعی که منتشر شد بازی اصلی، برای PS4 DLCش هم بعداً دادن. اما الان برای PS5 که نسخه دایرکتور کات اومده و برای PC که نسخه کامپلیت ادیشنه، همش با همه و توی بازی که دارید هستش این جزیره ایکی. و همون و اواسط بازی که لورد شیمورا یا نجات میدید، وقتی از وسط مپ رد میشید این مرحله براتون باز میشه، ولی من پیشنهاد میکنم که اون موقع نریدش. اول اینکه صبر کنید بذارید بازی تموم شه، بعدش این بازی رو برید، چون بیشتر با گذشته جین آشنا میشید و کاتسینای آخر بازی. چرا؟ چون که این جزیره ایکی فلش بک به گذشته جین و با داستان گذشته جین آشنا میشید. نکته بعد اینی که باس فایت های سختی داره، انمیاش سخت ترن و بهتره که وسایلتون آپگرید شده باشه که این جزیره رو برید. اما بریم سراغ داستانش. شما همینطوری که دارید وسط جاده قدم میزنید، یه جایی پیدا میکنید که جین شروع میکنه حرف زدن. یه محیطی رو میبینید که درب داغون شده، مردمش سلاخی شدن، پدرشون در اومده، یه سری هم مثلا دارن توهم میزنن، یعنی جیغ و فریاد و اینا. همینجوری که دارید جنازه ها رو بررسی میکنید که چه بلایی سر مردم اومده، یه سرباز مغول میبینید، قیافش شبیه حالت راهباست ولی بهش میگن شمن. میاد سراغتون، میبینید که بله انگار این آدم میتونه ذهن بقیه رو دستش بگیره، شستشو بده، انگار میتونه یه حالت توهم رو بقیه ایجاد کنه. این شمن باعث میشن که مغولا خیلی سگ جونتر شن و یه گاردی دورشون باشه و راحتی کشته نشن. شما اول باید این شمن رو بکشید تا بقیهشون بمیرن. اینا گروهی به شما حمله میکنن، میکشیدشون، میری سراغ شمنی که داره جون میده. ازش میپرسید اینجا چه غلطی میکنی، شما کی هستن؟ میگه که ما به دستور شخصی به نام ایگل اینجاییم. اون میاد و تو رو شکست میده، در حالت سرویس میکنه. کل جزیره ایکی هم دست ماست. حالا هم نوبت جزیره سوشیماست که دست ما بیفته. تا اسم جزیره ایکی میاد، جین یه لحظه خشکش میزنه و یاد خاطراتش میفته. اگه یادتون باشه توی بازی کاتسینی بود که پدرتون کشته میشد و شما همیشه این صحنه رو یادتون بود. چرا؟ چون نتونسته بودید کاری بکنید و همیشه خودتون رو مقصر میدونید. خب کاری هم نمیتونستید بکنید، بچه بودید، اون موقع سنی نداشتید و همش خودتون رو سرزنش میکردید. اما اینجاست که میفهمید داستان اصلی کشته شدن پدرتون داخل جزیره ایکی بوده و پدرتون به دست مزدورای جزیره ایکی اونجا کشته میشه. و قبل از اینکه پدرتون اون قاتلش بکشه، یه جمله معروفی بهتون میگه که این جمله همیشه تو یادتون مونده: May your death benefit all beings. این جمله رو به شما، به پدرتون میگه و میکشتش. شما یونا رو خبر میکنید و داستان رو براش توضیح میدید. اینکه افراد به وسیله شخصی به نام ایگل مغزشون شستشو شده و از جزیره ایکی اومدن. به محض اینکه اسم ایکی به یونا میگه، یونا بهتون میگه که بابا جان، ایکی که اصلا جزیره قاتلا و خلافکاراست، مشتی مزدور دزد دریایی اونجا. کلا جزیره ایکی بدنام بوده، یه جزیره بوده که مثلا مثل محله‌های خلافکار بوده. بعد جینم میگه میدونم اتفاقا پدر من چند سال پیش، اون وقت که من بچه بودم، با ارتشش رفت اونجا، یه سری سامورایی رو به رهبری بر عهده گرفت و حمله کردن اونجا، جزیره در رو کشتن و بعدش مونتا پدرم اونجا شکست خورد و توسط یه عده کشته شد. سامورایی هم بعدش که شکست خورده بودن دیگه برگشتن به جزیره خودمون. یونا میگه خب اوکی، مراقب باش، قایق برات ردیف میکنه. و شما قبل از اینکه سوار قایق شید میگید آقا جان، به خاطر اینکه سامورایی اونجا بدنامن و اونجا حمله کردن یه زمانی،
و به خصوص کلن ساکایی که پدرتون فرماندهش بوده نباید با زره ساکای اونجا برید. و قایقران هم قبلش به شما هشدار میده که اونجا میخوای چیکار کنی، سامورایی اونجا اصلا جایی ندارن. میگه اوکی من باید برم و اونجا نجات بدم تا اون نیام جزیره سوشیما این سما رو مردم بخورونن و اینجا مغزشون شستشو بدن. شما سوار قایق میشید، منتها انقدر این جزیره شخماتی که وسطاش طوفان میزنه قایقتون رو نیست و نابود میکنه. قایقران میبیره، شما به زور خودتون رو به ایکی میرسونید، شنا و چرت و پرت اسبتون رو گم میکنید، وسطاش اسبتون رو پیدا میکنید و خب راه میفتید سمت قلعه قدیمی پدرتون که بیس اونجا بوده. بلا شده افتاده دست مغول‌ها. بافت گیاهیش قشنگه. این جزیره با کلا این جزیره بافت گیاهیش با جزیره سوشیما فرق داره. حیواناتش هم متفاوته، کلا حیوانات دیگه اینجا هستن. خوشحال و خندان و لاتیوار بلند میکنید میرید سمت ایگل، داخل همون قلعه قدیمی پدرتون، چون دیگه الان دست اونا افتاده. وقتی میرسید اونجا خب بابا اینا زیادن دیگه، فیلم غیر اخلاقی نیست که خب زورت نمیرسه به اینا تنهایی داری حمله میکنی. اینجا میگیرنت میزنن دهنت، کتبسته تحویل همون ایگل میدنه، یعنی اسیرت میکنن. یه اینجا مثل سوشیما نیست لاتیشو پر کنی. یا خودت شروع میکنی رجز خوندن برای ایگل، میگی که آقا من اصلا گوتالخانو کشتم اسکول، الانم سامورایی‌ها با ارتششون حمله میکنن به دهنتو سرویس میکنن. اون یه سمتش هم نیست ایگل. ماسکشو برمی‌داره، میبینی پیرزن خرفته، یه چشش هم کوره. Surrender, and we will spare you. Your journey was hard. Drink. There are easier ways to kill me. I do not harm my guests. به زور یه معجونی به شما میخورونه، دقیقا همون معجونیه که به خورد سایر افراد هم داره که توهم میزنه. وقتی که این معجون رو میخوره میگه این چی بود به خورد من دادی؟ من فکر کردم تو میخوای منو بکشی. میگه نه از کشتن خبری نیست، من تازه میخوام هیل کنم تو رو. به محض اینکه این معجون رو میخورید توهمات شما آغاز میشه و پدرتون اینجا در میاد. Save your strength. This is the easy part. You won't break me. You were broken long ago. I release your spirit to travel. وقتی که شما شروع میکنید به تعهدم، ایگل به شما میگه که حالا وقتشه که با قضاوت نیاکانت روبرو بشی. و شما مدام تصویر کشته شدن پدرتون رو میبینید و توهم میزنید که همش شما رو مقصر میدونید. بلا فاصله بیدار میشید و میبینید که ای یونا شما رو نجات داده، دست و پاتون رو باز کرده. Yuna, I told you not to come. Lucky for you, I didn't listen. I borrowed the first ship I could find. What's wrong? What did they do to you? The Eagle Tribe's leader. She fed me some kind of poison. با کمک یونا میرید سمت این قلعه که داخلش بودید، چند تا از مغولا رو میکشید و بهش ماجرا کامل توضیح میدید که چه اتفاقی افتاده، با من چه کار کرده و این سما به خورد من داده. شروع میکنید فرار کردن. موقعی فرار میرسید سمت پرتگاه و بازم توهم میزنید و پدرتون میبینید. پایین پرتگاه پدرتون رو وسط کلی جنازه میبینید که بهتون میگه چرا من رها کردی تا بمیرم و این تقصیر تو بود و فقط کشته شدن من نگاه کردید. Kill me. I wanted to save you. You saw your father die. برمیگرد میگید ای یونا صداش عوض شد. بهتون میگه که تو فقط کشته شدن پدرتو نظاره کردی و هیچ کمکی بهش نکردی. یه خورده که چشتون رو به هم میزنید میبینید که اصلا یونا اینجا وجود نداره، توهم بوده و شما داشتید ایگل رو شکل یونا میدیدید. ایگل بهتون میگه که به من بپیوند که بتونم تو رو درمان کنم و با همین جزیره رو کلاً فتح کنی. بیا همکار من شو. Let me guide you through the horror. Purge the guilt from your spirit. Make you whole again. Just as I have done for all my shamans.
Then we will tame this island and finish what your father started. Help me defeat the raiders of Iki Island. Avenge your father. شما به ایگل میگید بیلاخ و خودتون رو پرت بکنید از اون پرتگاه پایین. اینجا بازی توهمات شما واقعا زیاد میشه، اما این سری با بقیه سری‌ها فرق داره و شما رو تو نقش جین بچه سال قرار میده. همون سنی که وقتی داشتید که پدرتون به این جزیره حمله کرده و کشته شد و مدام پدرتون اونجا شما رو سرزنش میکنه که چرا شما نجاتتون ندادید. اینجاست که خاطراتتون رو زنده میشه و یادتون میاد که پدرتون وقتی حمله کرده به این جزیره، علاوه بر کل ریدرایی که تو این جزیره بودن و خلافکارایی که کلیشون رو کشته، تمام مردم بدبختی که به این افراد کمک میکردن و بهشون جام و پناه میدادن هم کشته و به سلاخ این جزیره معروف بود و کاملا اینجا بدنامه. حتی اون موقع می پدرتون ایراد میگرفت که ما دیگه نباید مردم عادی رو بکشیم. پدرتون هم میگه ساکت شو، راه دیگه وجود نداره برای ما. چه کار میکنن مردم این جزیره؟ شما رو یه جوری به گروگان میگیرن، آدرس شما رو میفرستن برای پدرتون تنهایی میاد اونجا، یه تله میذارن براش، جلوی چشای شما پدرتون تو تله میفته، چند نفری محاصرش میکنن و میکشنش و قاتلش همون جمله معروف میوردس بنفیت آل بینگزو بهش میگه. اما همینجوری که تو توهماتون بودید که شخصی به اسم تنزو مثلا این ریدرهای همین جزیره شما رو نجات میاره، میبرتون یه جای امن. شما اونجا خوابتون میبره. You weren't looking so good. I let you rest. Who are you? Answer me. You're used to talking that way to people on Tsushima, but not here, samurai. I don't even know if you're real. Draw your blade. Find out how real I am. If you're from Iki, you know who won the Battle of Cloud Forest. Rained 2 weeks straight before that battle. Flash flood killed samurai and islanders alike. We all lost. My turn to ask questions. What's a samurai doing on Iki Island? The Eagle sent a scouting party to Tsushima. شما اونجا از خواب بیدار میشید، اسم اون شخص رو میپرسید، یکم رجز میکنید براش، نکنه تو هم یه تصوری از خیال منه، شمشیر میکش، اونم شمشیر میگه جرأت داری حمله کن تا من چیکارت میکنم، تو نمیدونی من کیم، اینجا من معروفم. بعد برمیگره به شما میگه که اصلا اینجا سامورایی، اینجا چیکار میکنه سامورایی، اینجا پشماشون میریزه، نباید اینجا بیان، اینجا بدنامن، احمقی اومده اینجا. میگه که اومدم که نذارم ایگل حمله کنه سوشیما و این جزیره هم مثل اون جزیره تخریب کنه. تنزو از این تعجب میکنه شما معجون خوردید و هنوز سرپایید و هنوز شما رو نابود نکرده، از این پشماش میریزه. جین میگه من میخوام کمکت کنم، اول بهتون میخنده، میگه که حالا ببینم پیشنهادات چه شکلیه، میتونم به اعتماد کنم. اسمتون رو ازشون میپرسه، شما الکی اسمتون رو اشتباه میگید من جین فرام یاریکاوا، میگه جین از یاریکاوا، چون اگه بگید جین ساکای اون درجا میکشه شما رو، همه مردم اینجا شما رو میکشن. گلن ساکای بدنام اینجا. Let me think about your offer. Jin from a Yarikawa. You're not slipping away that easily. I need to find more survivors, and you need to get your head on straight. Catch up to me at a farmhouse on the western coast, and we'll talk more. If the eagle's poison doesn't break you first. It won't. یه خورده تو جزیره راه میرید، محیط جزیره واقعا قشنگه، ولی همیشه شما هی وسط بازی توهم میزنید و صدای ایگل توی ذهنتون پخش میشه. تنزو شما رو میبره به بیسشون. متاسفانه راه بیس بسته شده، مجبورید از کوه و دره برید، جایی که بیسشون به وسیله یکی از کشتی‌های مغول محاصره شده. میرید اونجا، یه فرماندهشون یه زنه که اسمش فیونه هستش و اونم از شما خوشش نمیاد. خب از سامورایی کسی اینجا خوشش نمیاد، میگه باید خودت به ما ثابت کنید. وقتشه که خودتون رو به اون ثابت کنید. میگه آقا من نقشه‌ای دارم که بتونیم کشتی مغول از بین ببریم تا از محاصره درآی و اون کشتی هم که از بین بره برای هممون بهتره. شما با تنزو و یاروش حمله میکنید به اون کشتیه، یه مبارزه خوب از خودتون نشون میدید، کشتی رو نابود میکنید، آتیشش میزنید و اینجاست که همه پشماشون میریزه و یکم به شما اعتماد میکنن. اما این وسط تنزو با شما دعواش میشه و مخفیانه بهتون میگه که آقا من میدونم تو کی، تو اسمت به من دروغ گفتی احمق، تو جین ساکایی. و اگه بقیه اینو بفهمن پوست جفتمون رو میکنن، هم که به تو کمک کردن، هم خودت که اصلا تکلیفت مشخصه. Lord Sakai. One whisper of your real name, and every person in this refuge will line up to split you wide open. Say my name. Force me to defend myself. جیم بهش میگه این نقشه حقه
ایگل بوده که ما رو از هم جدا کنه و اینو به تو گفته. تو نباید بذاری این جدایی اتفاق بیفته. اون میخواد بین ما تفرقه بندازه. Who told you I was a Sakai? Was it the Mongol you interrogated? The Eagle wanted you to know. This is what I get for trusting a damn samurai. I grew up here, you know. Learned to swim in the shallows. Helped build half these homes. Broke my arm falling off the rock wall, trying to impress my wife. You were married? Years ago. She didn't make it through childbirth. تنزو یکم داستان شخصیشو براتون تعریف میکنه و بهتون میگه که من زن و بچه داشتم، منتها زنم موقع زایمان مرد. فیونه به من کمک کرد که رو پا خودم وایسم، ولی من بندر این جزیره مثل خانواده خودم میدم. نمیذارم که تو به عنوان سامورای اون از بین میگیری. جین بهش قول میده که همچین اتفاقی نمیفته، فقط تو این رازو به کسی نگو تا ما بتونیم با هم ایگل رو شکست بدیم. Guess we're in this together. The Eagle's hurting thanks to what we did today. We can save Iki Island if we stand together, but our fight is just beginning. You, samurai, and your speeches. I'll tell Fune your plan worked. When you're ready, I'm sure she'll want to thank you in person. Somehow I doubt that. Be careful, Tenzo. And watch what you say. You too. Jin from Yarikawa. میرید بیس. فیونه از شما تشکر میکنه و یکم به شما اعتماد میکنه و بهش میگید الان وقتشه که بریم سراغ ایگل و ردشو بزنیم. با تنزو یاراش و ریدرها حمله میکنید دقیقاً جای اولیه ایگل، یعنی قلعه قدیمی پدرتون، قلعه جین ساکای. میرید اونجا میرید ایگل نیست ولی فرمانده‌هاش هستن. یه جنگ بزرگی در میگیره، شما فرمانده‌اشو شکست میدید. قبل از اینکه فرمانده اصلیش بمیره بهتون میگه که این توهمات به مرور بدتر میشن تا وقتی که دستور ایگل رو بپذیری، وگرنه هیچ راه فراری نداری. شما همون فرمانده رو میکشید و پایگاه رو ازشون میگیرید. الان وقتشه که رد ایگل رو بزنید. آخرین جایی که ایگل دیده شده دقیقا همون جایی بوده که شما پدرتون توی اینجا جنگ بزرگ رو راه انداخته و مردم رو کشته. Run them down, boy. شما با سایر ریدرها این جزیره به فرماندهی فیونه حمله میکنید به مغولا. یه جای بزرگ و پر سرسبز و پر برگ و درخته. حمله میکنید، مغولا رو میکشید. شما خیلی خوب میجنگید، همه از نوع جنگیدن شما تعریف میکنن، پشماشون میریزه. May your death benefit all beings. وقتی آخرین مغول رو میکشید روتون رو برمیگردونید سمت تنزو. وقتی داره گردن آخرین مغول رو میبره یا برمیگرده همون جمله رو میگه، همون جمله که موقع کشتن پدرتون گفته May your death benefit all beings. اینجاست که شما دارتون میفته که میرید تنزو با توجه شکل و شمایلی داره و سنی ازش گذاشته همون قاتل پدرتون بود. شما عصبانی میشید، کنترلتون رو از دست میدید و با خنجر میرید که گلوی تنزو رو پاره کنید. تنزو به شما میگه که شاید داری تصور خیال میکنید. جیم بهش میگه که به من دروغ نگو احمق، الان میکشمت. تنزو میگه که مثلا منو بکش، دقیقا مثل همون جایی که پدرت مردم رو سلاخ کرد تو داری دقیقا همینجا منم میکشی. جین میگه که به من دروغ گفتی، ولی تنزو میگه که تو به خودت دروغ گفتی. تو دشمن من نیستی، پدرت دشمن من بود. ما شانسی اونو کشتیم، اون توی تله افتاد، من فقط کارو تمام کردم، وظیفه من این بود. How did someone so worthless defeat Kazumasa Sakai? I don't know. Luck.
He slaughtered dozens of us before we brought him down. Broke his leg, I think. All I did was finish the job. Get on with it, samurai! Not yet. You killed my father by luring us into جین میگه که من فعلا تو رو نمیکشم اما یه نقشه دارم. مثل همون جوری که پدرمو تو تله انداختید تو همون لوکیشن میتونیم ایگل رو همون جوری به تله بندازیم و بکشیمش. تنزو میگه تو نمیتونی تا ابد هویتت رو مخفی کنی از مردم این جزیره. جین میگه اشکال نداره، من شخمم نیست، به تمام مردم بگو، مخصوصا به فیونه. با توجه به کاری که من برای مردم کردم و دفاعی که ازشون کردم همه دیگه منو قبول دارن. و اگه من مثل پدر خودم بودم باید تو رو تا الان کشته بودم، نه اینکه بذارم زنده اینجا راه بری. If I was, you would be dead. جنگ نهایی اینجا شروع میشه. ایگل توی تله شما میفته، دقیقاً همون جایی که پدرتون کشته شده بوده، دقیقاً زیر همون درخت همیشه بهار شکوفای گیلاس. شما و تنزو میری سراغش، اونا هم 2 نفرن، ایگل و فرماندهش. ایگل بازم شروع میکنه به صحبت کردن و زرزر کردن که میگه به من بپیوند، این هدیه از من بپذیر، تو میتونی فرمانده خوبی برای من بشی، بیا به افرادی که پدرتو کشتن حمله کنیم، با من اگه باشی میتونیم انتقامتو بگیریم، کل جزیره برای ماست. جینم میگه خفه شو بابا، من با اینا مشکلی ندارم، من الان با تو مشکل دارم. ایگل هم میگه تو چه آدم بدبختی هستی. اینجا مبارزه شروع میشه، باس فایت سختیه، کتالخان هم سخت‌تره. I don't soar over my people. I serve them. Even the people who killed your father. Yes, even them. What a waste. Handle the others, Tenzo. I'll deal with the eagle. توی فاز اول که جونش تا نصف کم میکنید یهو دوباره کاتسین براتون پلی میشه، شما میرید توی توهم. Father. Jin! Help me! بعد دوباره پدرتون توی توهم میبینید که داره سرزنشتون میکنه، بهتون میگه که ما جفتمون اینجا باید میمردیم ولی تو انقدر بزدل بودی که آبروی کلن ما رو بردی و جون خودت نجات دادی. Failed you, Father. Not me. Our clan. The Sakai name is tarnished. The people here accuse us of terrible جینم میگه things. تو اینجا با بدنامی معروف بودی، تو مردم اینجا رو کشتی، برای چی این کارا رو کردی؟ Sometimes پدرتون هم میگه یه سری کارا باید انجام میشد. necessary. جین میگه که آقا من فقط یه پدر میخواستم نه یه آدم قاتل. پدرتون میگه که ببین وقتی که مادرت مرد من واقعا تو شوک بدی بودم، نمیدونستم چجوری باید یه پسر رو بزرگ کنم، بعدن نشه یه سامورایی بزرگ کردم. But it needed to be done. You did what was needed on the battlefield. Not at home. I needed a father. When we lost your mother, I was left with a son I didn't know how to help. So I raised a samurai. It's time, Jin. Do what is necessary. Rid our clan of shame and defeat. Avenge me. Kill him, you coward! No. توی توهماتتون پدرتون بهتون میگه که انتقام منو از این بزدلا بگیر، تنزو رو بکش و مردم این جزیره رو بکش. The way you lived. اینجاست که شما با اون توهمات مبارزه میکنید و میگید که من مثل تو نیستم پدر، مرگ تو تقصیر من نبوده و من مثل تو دیگه نمیخوام زندگی کنم.
وقتی که از اون توهمات بیدار میشه میبینه که ایگل اومده سمت تنزو که میخواد بکشتش. شما تنزو رو نجات میدید. ایگل اینجا پشماش میریزه، میگه که چجوری دیگه اون سم به تو تأثیری نداره در سرویس. The sacred medicine no longer affects you. How is that possible? و شما اینجا ایگل رو میکشید. قبل از اینکه بمیره دوباره یه زر میزنه، میگه که منتظر قضاوت اجدادت باش. شما میگید بیلاخ برو بابا. May your death benefit all beings. میرید سمت تنزو. زخمی شده. تنزو اول فکر میکنه که شما میخواید بکشیدش ولی نه. میاد پیشش میگه که حالت خوبه؟ میگه که آره. ولی تنزو ازت میپرسه که هنوزم اون توهمات اون صدا رو میشنوی؟ میگه نه دیگه خوب شدم. What about you? Still hearing her? No. و تنزو از شما عذرخواهی میکنه. شما میگید من از تو عذرخواهی میکنم و هم خوب میشه. تنزو برمیگرده سمت کمپ. شما یکم اینجا ریلکس میکنید و برمیگردید سمت فیونه و Sounds like a تنزو. celebration. I better check on Fune. Tell her the good news. Go on. I'll join you later. Don't wait too long. Jin. باشون حرف میزنید. اونا از شما تشکر میکنن که تو دیگه سامورای بدنام اینجا نیستی و خیلی کمکمون کردی. Nice work, by the way. و شاید بتونیم مردمی که این سم بهشون خورنده شده داره پدرشون در میاد و توهم میزنن یه جوری به وسیله تو نجات بدیم که تو تونستی توی سم غلبه کنی. He said we. Find me later, Sakai. I could use the help of a samurai who knows how to keep a secret. Looks like you're healing up. It only hurts when I laugh, so I should be fine around you. You only laugh at your own jokes anyway. But I'll never swing a blade like I used to. No more robbing innocent merchants on the high seas. How will you make yourself useful? Too many people here still suffer from the eagle's poison. There's no cure, but I can ease their pain. Maybe even help some recover. Like you. Need revenge. I've spent my life running from a dead man, trying to live up to him. Blaming myself for his death. Hating myself for choosing to live. So I turned my back on the past. And put my guilt behind me. And that cured you? The darkness never leaves completely. But it recedes. Maybe that's how to heal the others. تنزو خیلی از شما تشکر میکنه، به شما احترام میذاره و میگه که از دیدن شما خوشحال شده I hope you're right. و اینجا با تنزو خداحافظی میکنید و داستان جزیره ایکی تموم میشه. I'm glad we met, Tenzo. Never thought I'd do this either, but... Thank you, Jin. مرسی که تا اینجا ویدیو من دیدید. ممنون میشم که اگر این ویدیو خوشتون اومد لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره و منو حمایت کنید. بوس به کلتون. فعلا بچه‌ها تا ویدیو بعدی. خداحافظ.